درود به شما بینندگان ارجمند. حالا ما در ناحیه خوالین قرار داریم. موضوع این برنامه ما زادگاهی قهرمان خلق تاجیک واسه دره مختار است. انا این راه ما رو به دهه مختار میبرد. دهه دره مختار در حدود دهات جانبخت ناحیه خوالین واقع بوده از شهر دوشنبه در مسافت 250 کیلومتر دور واقع است. این راه ما رو به دهه قدیمه دره مختار که آن وقت آنجا واسه زندگی میکرد میبرد. حالا باشد آثارخانه به نام واسه است. این آثارخانه واسه است. با دستگیری حکومت تاجیکستان عرض احترام به واسه وظیفه از تاریخ آن دوره دهه بنیاد یافته است. 138 سال پیش ساکنان این دهه و دهه‌های اطراف با رهبری واسه بک بلجوان را سرنگون ساخته حاکمیت خلقی تشکیل کردند. از این خصوص و درباره واسه اینجا قصه های جالب نقل میکنند. اصلا واسه خود یک شخصیتی هم بوی بود، هم جوازخانه داشت، هم اسیاب موسمی داشت و اینچنین در قسمت بالای همین دهه زمین‌های کلان گندم داشت. و همین واسه یک شخصیتی با دولت بود و اینچنین با بخارا و سمرقند و تجارت دید مشغول بود. میرفت و رفت آمد داشت با بله و این جوانبینی و به حد جوانبینی واسه بود. خیلی که این را همین مملکت وقتی که سالی 1969 مردم رو از اینجا کشوندن، اون کس پیری فرتود و او رو با همون سال 69 از دنیا گذشت. اون کس نقل میکرد. مامای مملکتی کی بود؟ این یک زنی که در این ده زندگی میکرد. با واسه همون یعنی که وای در 13 سالگی وسیله با چشم داده است. که وقتی از سمرقند بخارا میمدن اون کس گفت ما میرفتیم و ما رو هر چیز توفه آورده میدود. ایامو ایجادیات خلق یا خلق است یا کدام یک شاعر گفته است یمو چی میدونه یمو استوش درباره واسه چی گفته گفت واسه غذا است امروز جون مبتلا است امروز غوای روزی محشر بر فخر است امروز. همین گلیزور هم خصلت مردانه داشت. بله چیزی که در رمان سوتی موضوع تصویر کرده است یعنی که دختری دلیر نوتاس بود. چیزی که وقتی که حسن و دولت رو جبری درغلات میکند همون زیمو میل. شما همون نام واسه رو خوندگی سوتی. بله. همون خصلتایی که سوتی موضوع تصویر کرده است در واسه کم نیست. با فیلم کم است. چی لو کردنش بود؟ نه خیلی لواگیش دلیلی را تصویر کرده است. اما با ایلوا کردن ممکن است. با بیشتر. با یک تو دیگر. از واسه چیزی اصل چی مونده در آثارخانه؟ چیزی اصل. در آثارخانه فقط همون کنده جواز. همین کنده جواز. کنده جواز در اونجا است و این یک کنده جواز. بله. این واسه نیست؟ این اوراق است مردم همین دهه از استفاده می‌کنن از خیلی واسه نیست. این کنده جواز واسه بیشتر فعالیت کرده است. بعد واسه اینو مردم همین دهه تا سال 69 استفاده می‌بردن همچون مجونن یعنی که بابایم این کنده جواز. این چوبی چنو. ضیاءالدین از نسل واسه بوده چبره واسه میباشد. در آثارخانه از روی نقل موسیفدان رسام اساس‌زاده سیمای دهه آن وقت رو چنین تصویر نموده است. شما از اولاد واسه؟ بله. ما از 4 نسل واسه من رجبالی زاده ضیاءالدین رجبالی دیرکتری مؤسسه همین دولتی آثارخانه 4 نسل واسه اگه چه شهر میتین؟ اینجا اگر با شکل چبره واسه واسه نبره و چبره واسه. شما افتخار میکنید که از نسل واسه؟ بله البته ما افتخار میکنیم. باعث افتخاری همه کس هست که چون شخصیت در وطن خدمت کرده. خب شما ما را نشان میدید زادگاهی واسه چیزی رو نشان داده میکنید؟ چیزی رو میکنید؟ که به واسه با واسه تعلق داره. مثلا دهه‌ای که اون کسی زندگی کرده است. انا این دهه. این مؤلف اساس‌زاده است. دره مختار در زمان واسه در اینجا تصویر کرده شده است. خیلی که خونه واسه در کجا بود؟ قسمت دیگه که در اونجا گهواره جمعه داشته است. این چنارویی که بوده همین چنارو بله. خیلی که این خونه واسه و این جوازخانه جای کاری واسه و اون سفره که در اونجا اهل اورینا می نشستند و چنارو خیلی که ما در رسم می‌بینیم نسبت به چناروی حاضره خورترن زیرا در اون دوره چنارو جوان‌تر بودن. از روی نقلی همین گذاشته ها واسه چخیل به جوسه آدم می‌گذاره. بله یک شخصیتی بلند خامدی پهلوان جوسه بود کس. با سواد بود؟ بله. اصلا همون گذاشته شما چی می‌گفتن واسه برای چی شروعش برداشت؟
яке аз умедҳои он ба сари мардум бор кардани андозҳои зиёдатӣ буд. یعنی برای عدالت. бале барои адолат. این موضع که حول اصولخانه است دهه قدیمه همین جا بود. این هیکل بوسی است. جای همین هیکل خانه‌ای که بوسی زندگی میکرد تا سال 1969 موجود بود. در سن حولی اصولخانه اولین چیزی که به چشم هر یک بیننده میرسد این هیکل بوسی است. اکای خدایداد شما کارمندی همین اصولخانه خانه‌ای که بوسی زندگی میکرد استقامت میکرد در کجا بود؟ خانه‌ای که قهرمان خلق تاجیک واسه زندگی میکرد در همین جایی که هیکل است، همین جای هیکل است، جای خانه‌اش است. در همین جا بعدی بابای واسه پسر کلونیش اکای حسن، بابای حسن زندگی میکرد. بعدی بابای حسن پسرش بابای کمال تا سال 1969 در همین دهه چون که مردم زندگی میکرد در همین دهه زندگی میکردن. بعد خیلی چی بعد مردم کشوندن به دهه دره مختاری کلونی بردن. یعنی این همون دره مختاری پیشینه این خانه واسه همینجا بود تا سال 1969 همون خانه بود. تا سال 1969 خانه بابای کمال بود. همون خانه واسه بود. جای خانه بابای واسه را انا خانه پسرش حسن بعدی حسن پسرش بابای کمال تا سال 1969 وجود داشت. بعد مردم کشوندن. این هیکل کدام سال؟ هیکل سال 2019 با اصولخانه وقتی بالا بود اینجا با دستگیری محترم وزیر کارهای داخلی اصولخانه در اینجا گشوده شد. هیکل هم همینجا گشوده از مرکز نهایت. از مرکز نهایت سال 2019 انا با خیلی اشتراک پیشوای معظم ملت اصولخانه ما سال 7 آگوست سال 2019 گشوده شد. خدایداد هم صحبت من میگوید که انا این درخت ساده از دست خود واسه مونده است. دلیل در چی است؟ دلیل دلیل است که وقتی پسری واسه اکای حسن بابای حسن پسری حسن بابای کمال همینجا زندگی میکردن؟ زندگی کردگی همیرا همچون سال دست پروری پدر نگاهبین میکردن. شما هم صحبت شنیدگی با بابای کمال قدیم؟ نه ما هم صحبت شنیدگی. لیکن شنیدگی که بابای کمال میگفت از پسری بابای کمال سابق رئیس اصولخانه کمال رجبالی همون میگفت که رجبالی میگفت که همین در این ساده اینجا با از بابای واسه هم هستن چنار بکیدون. این چنارا خیلی پیش تاریخی 300 سال زیاد طبق خلاصه باشون آرکئولوژا چنارا زیاده از 300 سال. تاریخی 300 ساله یا 400 ساله داره. روزی دیگر ما کارمون را ادامه داده از کشودن نام دهه برای چی دره مختار میگویند و ثبت نوارها را شروع کردیم. هم صحبت من حاتمشاه شریفوف یک نفر ساکنی دهه دره مختار برای چی دره مختار میگویند؟ برای که وقتی که از قسم بالجون به همین طرف میآیند همینجا را اختیار کرده کی میآید؟ اما اولادای خیلی وسیع اومده همین دره را اختیار کرده که به همین خاطر همین نام موندن دره مختار. یعنی مختار آزاد دره اختیار. یعنی اختیار به معنای آزاد. این تاریخ معلوم شود که اولین این زادگاهی واسه اولین یعنی شخصانی که به اینجا اومدن اولادای واسه بود. اولادای وسیع بود بله. موقع جغرافی دهه دره مختار این دهه در دامنه کوه سورسقاوه واقع می باشد. در دهه 200 خواجگی به قید گرفته شده است. ساکنان از اقلیم مساعد کشاورزی عاقلانه استفاده میبرند. محمدی نظرف یکی از آن ساکنان دهه است. مثل او شغل دیگر ساکنان دهه دهقانی است. محمدی 80 سوتق زمین را استفاده میبرد. حاصل از همین قدر زمین گرفتهش برای خوراک یک ساله عائله بسنده است میگوید او. انداز ما کم انداز یک سالمون هم اوچکاریمون با او درجه وزیم نیست انداز ما. هم یک سال ما 190 74 سال 84 سال میسپاریم یک سالش. ایسوبی همین خوجگی یک هکتارمون. اندازمون چیز نیست. امسال چخله حاصل چخله؟ حاصل امسال نسبت پارینا به حق شده. مثلا گندممون هم مثلا لوبیامون هم کارتوشکامون هم نسبت پارینامون امسال به حد محصولات خوب داریم. در این دهه مثل محمدی نه همه زمین دارند. از این راه گذر میپرسیم از احتمال دور نیست که ممکن شماره او بر اینها در دهه کم نباشند. ما جنگل درخت داریم میوه. زندگی تو نموی صبح. چی میوه کدام نمودی میوه؟ الملو، نوک، چرما، گلوس همه میوه را دارند. از محیط و آبادی دره مختار ما خلاصه کردیم که به این دهه حکومت تاجیکستان سخت توجه دارد. محمدی نظرف هم صحبت من رئیس کمیته محلی دهه دره مختار
در دره مختار در این دهه چند راه هست؟ راه راهی که اساسی مو که ایران میاد تو موزه درای مختار توجا را میرود کلاونی راهون هم میاد تری با چوم 5 تا تری کوچه راه داریم 5 تا خیلی راحت. راه داریم حالت چون چقدر حالت راه؟ حالا تو خیلی سوز میروان توزا میکنن میشین او میزنن رای مرکزی راه منفرد مرکزی کردگی منفاش کردگی نمیشه حالی نمو او زدیم میشیم تو که اگه با خاطر کی تاج یک خیلی چهار راهی دیگر سنگی است. نه اسفالت هدتش هم باشه دو تا اسفالت. هدتش اسفالت است ترگش خیلی چیه جای از همه آبادی دهه دره مختار همین جا است. بینای مرکزی سلامتی، مکتب، مرکزهای سودا و فابریکه دوزندگی متاسفانه امروز کار نکرد. همچنین راسته های هموار و راست روی منفرش کرده شده لیکن نارفته. در دهه دره مختار ما تنها یک زن هنرمند را دیدیم. در دهه دره مختار انا این کورته زیبا رو اپای سفرما دوخته است و به همین گونه کورته اینجا چادر و دیگر چیزهای چکندوزی و گلدوزی شما بسیار دوختین. همه همین رو شما دوختین؟ همه همین چی دست خدمه. اپای سفرما من یک سوال دیگه دارم. سوال ما با گلدوزی نه. انای پیش بود مردم تاجیک ده مخصوصا زنای تاجیک ده موی سری دراز میکردن. همین خیلی بود در شما؟ موی سر دراز دوستان با کوکل میبافتن. روزی همه ای بین رفته که چگونه پرزیدنت محترم مالی رحموکی همه امیور ایسر ایو کایا همه دختری سی موزی همه را شما موی سری شما چقدر بود در روزش؟ خیلی بوده که کدیا میتونه بوده کم ای دخترها را وزیر تربیه نمیکنه که موی سرتان دراز باشه؟ آخه امتاری کم چندی که خدو خواهد که امقا نمیبرن موشونه. این بچی مو بستگی دارن موی سری دراز؟ که زیب زینت زنی توجیک همی موی دراز آید نمی فرموی میلی توجیکی. مکتب دهه کلان نیست، یک آشیانه است. مشغولیت های درسی در دو بست برام مانده شدند. هم صحبت من سرور مؤسسه عبدالرزاق خودت مختصر درباره مؤسسه معلومات دهید. خب در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15 ناحیه خوالینگ 360 دهه دره مختار. دهه دره مختار 369 نفر خواننده تحصیل میکنند. خب در حاضره در صنفخانه اتستاسیای ختم رفته ایستاده است. خب حاضر رفته همین قدر شماره خواننده ها حوض بسنده برای در همین یک بنا. برای این بنا خب خواننده ها اساسا جای نشست پرابلم نمی شود. حاضر نمی لیکن شود. در دوره آینده درس در دوره درس در آینده اگر مرسیدیم درس های ایلواگی ماند یگان صنفخانه نداریم که بگذرونیم. یعنی شما احتیاج به سیمفونی ندارین، جای نشستین ندارین. در دهه دره مختار این بنا مرکزی سلامتی است. ما میبینیم که دکتران با چیکار مشغولند. اینجا با متخصص نیاز داره. با دکتر نیاز داره با دکتر. البته را با نیروپاتولوگ نمیرسد، دکتر عصب تراپیوت نمیرسد. انا دکتری دیگر چیو دکتری زنانه اینفکسیونیست نمیرسد، دکتری زنانه نمیرسد. ما با همین طرف با همین دکتران نیاز داریم. با همین نگاه نکرده شما؟ ما یاردم خودمون میرسونیم. اول یاری اول طبی مون رسونده میتوانیم، بعد روان میکنیم رو خطی میروند به مرکزی ناحیه. درباره طبیعت دهه دره مختار نگفتن نمی شود. اینجا وطن آلوچه است. از اون شنیدم میگویند که در آلمان در شفت راهها درخت سیب شنونده شده است و هیچ کس نگاه هم نمیکند. در دره مختار باشد قد شاهراها و راهها آلیچه بندک شنونده شده است که و این نگاه کنید چقدر میوه بسیار این قدر آلیچه بندک بسیار گرفته است. اینا قریب که هیچ کس نگاه نمیکند. اگر محمدی درباره همین آلیچه بندک گفت اینجا بسیار است همین آلیچه بندک. آلیچه بندک در دهه ما بینیقت بسیاره. در هر یک قدیره هونم هست، در ارنتو هست، در خوجاگی و خانواده هست. های بعد برای ورنی یا برای کمفوت برای تجهیزات خیلی استفاده میبرین. با خشک میکنن. عجایبیش همین که هیچ کنیگو نمیکنه واسه همین هیچ کنیگو نمیکنه. هر کموت حرکت در خوجاگی خودش دور هم خوجاگی خودش میگیره استفاده میکنه. یعنی سر پرای معلوم ای میبا. این بعد آخرش چی میشه و این کجا میشه و این واسه آخرش اینا کمپوت میکنن، ورنی میکنن، بعد از تدکش با خشک میکنن برای کمپوت کردن زمستون میکنن برای او شماگی تر میکنه میخوری کمپوت برای او میشود. تمیز بعد داخل که توباف زدن هم است همجا بعد هر حکیر میخرج بود کس میخرج.
اطلاع برای سیاحانی که به دهه دره مختار مقصد سفر نمودن را دارند. بعد شکست شورش سال 1888 در دهه دره مختار با امر امیر بخارا واسه به قتل رسانیده شد. بعد سرنگون شدن امیر و برهم خوردن دولت او در زمان نو برای در راه آزادی عدالت و حقیقت جان نثار کردنش واسه قهرمان خلق شناخته شد. زادگاه واسه امروز به موضع سیاحی تاجیکستان تبدیل یافته است. آنچه که ما گفتیم برای شناسایی به این دهه این کم است. شما اگر به این دهه آمدنی باشید فصل تابستان بیایید. بینندگان عزیز، این بود برنامه نوبتی ما، قصه های مردم کوهستان، موضوع دره مختار. شما فکر و اندیشه های خود را در باره این برنامه نویسید. همچنین نویسید در باره چیزهای عجیب دهه خود. ما حتما به دهه شما می آییم. تا بازدید. ناظرکه شما کدام دهه؟ این بینای مرکزی سلامتی در دهه دره مختار است. این نظر کنیم در مؤسسه وسیله اولیچه مشغولن. همین خیلی هست نفجان. اولیچه کارش چند